همی انشالله که حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که امشب در خدمتتون هستم. انشالله که ایام به کام باشه. جلسه اول کامبکمون رو با هم دیگه پشت سر گذاشتیم. امروز وارد جلسه دوم کامبکمون شدیم که قرارمون این شد که مطالبی که توی در حقیقت تابستون با بچه‌ها خوندیم رو اینجا بیایم و در قالب حالا یه سری جلسات فشرده‌تر با هم دیگه بررسی کنیم. گپ و گفته اصلیمون هم که جلسه اول کامبکمون زدیم. پس اگر اجازه بدید امروز بدون هیچ وقفه ای سلام خیلی مخلصیم، بریم وارد در حقیقت ادامه مسیرمون بشیم و بریم با همدیگه کلاس 11 هممون رو جلو ببریم. بچه ها این جناس ناقصه مونده، میدونم از جلسه پیش حواسم هست که توضیح دادم یه تیکه تست باقی مونده، اما به خاطر اینکه یه سری از بچه ها جدیدن اول میخوام یه مبحث کامل رو خدمتون تدریس کنم تحت عنوان تناقض و بعد ایشالله با همدیگه میریم سراغ اینی که ادامه جناس هم جلو ببریم. سرور هم بله بچه ها HD مثل که مشکل داره، آره یکم تأخیر داره، اما میتونید توی MD سر کلاس باشید. خیلی مخلصیم ایشالله که شما هم ردیف باشید. بریم سراغ تناقض، ببینیم داستان تناقض چیه و اصلا از کجا باید شروع کنیم. قبل از اینکه بچه ها من تناقض رو شروع کنم، یه سلام به همتون، مخلصم. یه دیالوگی راجع به تضاد داشته باشیم. اصلا برای اینی که تناقض بلد باشیم، اول از همه باید تضاد رو بشناسیم. بچه ها همیشه خدا به ما گفتن مثلا بین شب و روز تضاد وجود داره، بین سرد و گرم تضاد وجود داره. اما بچه ها ما این چراییه رو باید از خودمون بپرسیم، چرا بین شب و روز تضاد وجود داره، چرا بین سرد و گرم تضاد وجود داره؟ این خیلی مهمه. به خاطر اینکه میگم شب، یا بیاد از روز شروع کنیم، روز از جنس نوره، شب از جنس عدم حضور نوره. پس میتونم بگم در زیر ساخت دارا بودن نور بین شب و روز تضاد وجود داره. میگم سرد داره دمای اندکی رو نشون میده، اما گرم داره دمای زیادی رو نشون میده. پس میتونم بگم در زیر ساخت دارا بودن دما بین سرد و گرم تضاد وجود داره. اما شاید برای تو سوال بشه که آقا خب چرا باید این همه بیایم جست بگیریم بگیم بین شب و روز تضاد، چون زیر ساخت نور داره، بین سرد و گرم تضاد داریم چون زیر ساخت دما داره؟ میگم آهان گوش کن، به خاطر اینکه میتونم بگم بچه ها بین گل و سرو هم تضاد وجود داره. آقا چرا بین گل و سرو هم تضاد وجود داره؟ از دو منظر برات نگاه میکنم. یک، میتونم بگم گل قد کوتاهی داره اما سرو قد بلندی داره، پس در زیر ساخت قد و قامت بین گل و سرو تضاد وجود داره. از طرف دیگه میتونم بگم گل ریشه های کوتاهی داره اما سرو ریشه های بلندی داره. انگار گل چندان دل به این دنیا نبسته، اما سرو دو دستی چسبیده به این دنیا. پس در زیر ساخت دل بستن به دنیا هم میتونم بگم بین گل و سرو تضاد وجود داره. ای سرو با آزادگی خیش مناز، آزاد من گل بودم که از همه عالم رستم. ای سرو به این صفت آزادگی خودت نناز، اتفاقا آزادترین من بودم، من گل، که دل به این دنیاه نبستم. چون سرو ریشه های بلندی داره انگار دو دستی چسبیده به این دنیا، اما گل چون ریشه های کوتاهی داره انگار چندان دل به این دنیا نبسته. پس آقا میتونم بگم در زیر ساخت دارا بودن ریشه و قد و قامت هم بین گل و سرو تضاد وجود داره. برای همینه که رفقا میگم برای پیدا کردن تضاد باید بریم سراغ زیر ساخت و هویت. حالا بچه ما در تضاد با عدد مقدسی روبرو هستیم تحت عنوان عدد دو. ما در تضاد با عدد مقدسی روبرو هستیم تحت عنوان عدد دو. یعنی چی؟ بچه توی تضاد قراره که ما دو تا صفت متضاد رو به دو زمان یا دو مجموعه مختلف نسبت بدیم. در تضاد قراره ما دو تا صفت متضاد رو به دو زمان یا دو مجموعه مختلف نسبت بدیم. این یعنی چی؟ مثلا برمیگردم میگم الان شبه، فردا روزه.
شب بودن رو نسبت میدم به زمان اولم یعنی الان، و روز بودن رو نسبت میدم به زمان دومم یعنی فردا. به عبارتی